دوباره من با یک بغض شکسته، یک قلم که از دفتر میترسه. دوباره من با یک عالم حرفایی که هنوز نگفته است. دوباره دیدن اشک یک مادر، بغض غم گرفته ای حس بده. دیدن خاطرات بد که دور شتاب زدن، در خوشی‌هایی که گم شده. پشت دادن در خدا و قرآن، به خاطر حبس کشیدن توی زندان. اسلام خیلی وقته که دور شده، سجده در ما حکمش ساطور شده. پرستش خدا شده زوری، راه بهشت و جهنم شده مجانی. اسلام خیلی وقته که رفته، جهان به گاو و گوسفند شده وابسته. تو هم هنوز وابسته خدایی، بی جهان بزرگ چرا تنهایی؟ جهان شده برادر کشی، خواهد نرسیش و یک زرتوشی. تو هم نگرانی از این ماجرا، شاید میشه فرج در بیاد. توی دنیا معجزه های زیادی، همه میگن از طرف امام هادیه. اره توی این دنیا معجزه های زیادی، همه میگن از طرف امام هادیه. توی دنیا معجزه های زیادی، همه میگن از طرف امام هادیه. اره تنهایی بد دردیه، وقتی چیزی نیسته چی ظرفیه. توی دنیا که همه چی پوله، کسی فکر خدا نیسته و همه چی جوره. زندگی درسته که درد و داغونه، توی همسین و سالی مخونه. یک دفعه که خدا و قرآنه، یکی بیگونا 5 سال توی زندانه. یکی دیگه انقدر داره مانده بر نسلی بچی بذاره. یکی نیستیم دفعه که بدبختی رب میکنم از درد هرکی. درد هرچی، درد پستی، درد قاطی، نکدون با شیش و هشتی. گفتم از 4 راه و کوچه پس کوچه، خون آدم های که رخته حتی یک بچه. گفتم از شخصیت و اسپانسر و اسلام که همه چی دروغه، میکنم انکار. همه جا را دیدم چطور اسلامه، به اشغال همه دستبانه. آخوندی که ماره 7 ساله مکه و دختر 14 ساله که میگن دعای حجه. تجاوزکاری شده جزوی از اسلامی، کثافتکاری ها مال شما نیستید انسان. همه یک مشت آشغال جدی آدم، دروغ نیست، حقیقت حسین لاشه. حدا انسانیت رو در میرم و کسی در از سر نگاه و نر کرد. اسلام بدبخت من یک آدم شبیه جنب عیسی، شب و جمعه عاشق دعای عیسی. بندی حرف خدا و اسپانسرم نیستم، بیزار بودم میخوام که دیسیم. بیزار بودم میخوام که دیسیم. بیزار بودم میخوام که دیسیم.